والمحصنات من النساء إلا ما ملكت أيمانكم كتاب الله عليكم وأحل لكم ما وراء ذلكم أن تبتغوا بأموالكم محصنين غير مسافحين فما استمتعتم به منهن فآتوهن أجورهن فريضة ولا جناح عليكم فيما تراضيتم به من بعد الفريضة إن الله كان عليما حكيما. و زنان شوهردار بر شما حرام است مگر زنانی که مالک آنان شده اید. این فریضه الهی است که بر شما مقرر داشته است. و غیر از اینها که گفته شد برای شما حلال است با اموال خود زنان دیگر را طلب کنید در حالی که پاک دامن باشد و زناکار نباشد. پس آن زنانی را که به ازدواج درآوردید و از آنان کام گرفتید باید مهرشان را به عنوان فریضه‌ای به آنان بدهید و گناهی بر شما نیست در آنچه بعد از تعیین مهریه با یکدیگر توافق کنید. بیگمان خداوند دانای حکیم است. ومن لم يستطع منكم طولا أن ينكح المحصنات المؤمنات فمما ملكت أيمانكم من فتياتكم المؤمنات والله أعلم بإيمانكم بعضكم من بعض فانكحوهن بإذن أهلهن وآتوهن أجورهن بالمعروف محصنات غير مسافحات ولا متخذات أخدان فإذا أحصن فإن أتين بفاحشة فعليهن نصف ما على المحصنات من العذاب ذلك لمن خشي العنة منكم وأن تصبروا خير لكم والله غفور رحيم. و هر کس از شما از لحاظ مالی توانایی ازدواج با زنان آزاده مؤمن نداشته باشد پس با کنیزان با ایمانی که ملک یمین شما هستند ازدواج کند و خداوند به ایمان شما داناتر است. برخی از برخی هستند پس آنان را با اجازه صاحبانشان به ازدواج خود درآورید و مهرشان به طور پسندیده به آنان بدهید به شرط آنکه پاک دامن باشند نه زناکار و نه آنان که در پنهانی دوست گیرند. پس چون ازدواج کردند اگر مرتکب زنا شدند پس مجازاتشان نصف مجازات زنان آزاد است. این اجازه ازدواج با کنیزان برای کسانی از شماست که از آلایش گناه بترسد و صبر و پاک دامنی پیشه کردن برایتان بهتر است و خداوند آمرزنده مهربان است. يريد الله ليبين لكم ويهديكم سنن الذين من قبلكم ويتوب عليكم والله عليم حكيم. خداوند می‌خواهد که احکام خیش را برای شما روشن سازد و شما را به راه و روش کسانی که پیش از شما بودند راهنمایی کند و خداوند دانای حکیم است. والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. و خداوند می‌خواهد توبه شما را بپذیرد و کسانی که از خواسته های نفسانی پیروی می‌کنند می‌خواهند شما دستخوش انحراف بزرگی شوید. يريد الله أن
ليخفف عنكم وخلق الإنسان ضعیفا. خداوند می‌خواهد کار را بر شما سبک و آسان کند و انسان ضعیف و ناتوان آفریده شده است. أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحیما. ای کسانی که ایمان آورده اید، اموال یکدیگر را به باطل نخورید مگر اینکه تجارتی با رضایت شما باشد و خودتان را مکشید زیرا خداوند به شما مهربان است. ومن يفعل ذلك عدوانا وظلما فسوف نصليه نارا وكان ذلك على الله يسيرا. و هر کس که روی تجاوز و ستم چنین کند پس به زودی او را در آتشی سوزان درآوریم و این بر خدا آسان است. تجتنبوا كبائر ما تنهون عنه نكفر عنكم سيئاتكم وندخلكم مدخلا كريما. اگر از گناهان بزرگی که از آن نهی شده اید دوری کنید، گناهان صغیری شما را از شما می‌زداییم و شما را در جایگاه خوبی وارد می‌کنیم. ولا تتمنوا ما فضل الله به بعضكم على بعض للرجال نصيب مما اكتسبوا وللنساء نصيب مما اكتسبن واسألوا الله من فضله إن الله كان بكل شيء عليما. آنچه را که خداوند بدان بعضی از شما را بر بعضی دیگر برتری بخشیده است آرزو مکنید. برای مردان از آنچه به دست آورده اند بهره است و برای زنان نیز از آنچه به دست آورده اند بهره است و از خداوند از فضل و بخشش او بخواهید. بیگمان خداوند بر هر چیزی داناست. ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والأقربون والذين عقدت أيمانكم فآتوهم نصيبهم إن الله كان على كل شيء شهيدا. و ما برای هر کس وارثانی قرار داده ایم که از آنچه پدر و مادر و خویشاوندان بر جای گذاشته اند ارث ببرند و نیز کسانی که شما با آنان پیمان بسته اید نصیبشان را بدهید. بیگمان خداوند بر هر چیزی گواه است. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا. مردان بر زنان سرپرست و نگهبانند به خاطر آنکه خداوند برخی از ایشان را بر برخی برتری داده و نیز به خاطر آنکه از اموالشان خرج می کنند. پس زنان صالح فرمانبردارند
و به پاس آنچه خدا برای آنان حفظ کرده اسرار و حقوق شوهران خود را در غیبت آنان حفظ می کنند و زنانی را که از نافرمانی آنها بیم دارید پند و اندرزشان دهید. اگر فرمان بردار نشد در بستر از ایشان دوری کنید و اگر تأثیر نکرد آنان را بزنید. پس اگر از شما اطاعت کردند هیچ راهی برای تعدی بر آنها مجویید. بدانید که خداوند بلند مرتبه بزرگ است. وَإِنْ خِفْتُمْ شِقَاقَ بَيْنِهِمَا فَابْعَثُوا حَكَمًا مِّنْ أَهْلِهِ وَحَكَمًا مِّنْ أَهْلِهَا إِنْ يُرِيدَا إِصْلَاحًا يُوَفِّقِ اللَّهُ بَيْنَهُمَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلِيمًا خَبِيرًا. و اگر از اختلاف و جدایی میان آن دو بیم داشتید پس داوری از خانواده شوهر و داوری از خانواده زن بفرستید. اگر این دو داور قصد اصلاح داشته باشند خداوند میان آن دو سازگاری خواهد داد. بیگمان خداوند دانای آگاه است. وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَى وَالْمَسَاكِينِ وَالْجَارِ ذِي الْقُرْبَى وَالْجَارِ الْجُنُبِ وَالصَّاحِبِ بِالْجَنبِ وَابْنِ السَّبِيلِ وَمَا مَلَكَتْ أَيْمَانُكُمْ إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ مَنْ كَانَ مُخْتَالًا فَخُورًا. و خدا را بپرستید و چیزی را با او شریک مگردانید و به پدر و مادر نیکی کنید و نیز به خویشاوندان و یتیمان و بینوایان و همسایه خویشاوند و همسایه بیگانه و همنشین و در راه ماندگان و بردگانی که مالک آنها هستید نیکی کنید. بیگمان خداوند کسی را که متکبر و فخر فروش است دوست نمی دارد. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهینا. کسانی که بخل می‌ورزند و مردم را به بخل وامی دارند و آنچه را که خداوند از فضل خیش به آنها داده کتمان می‌نمایند و برای کافران عذابی خار کننده آماده کرده ایم. والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا. و نیز برای کسانی که اموالشان را برای نشان دادن به مردم انفاق می کنند و به خدا و روز آخرت ایمان ندارند و کسی که شیطان همدم او باشد چه بد همدمی است. وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله بهم عليما. و اگر آنها به خدا و روز آخرت ایمان می آوردند و از آنچه خدا به آنان روزی داده انفاق می کردند چه زیانی برای آنان داشت و خداوند به آنها داناست. إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن تك حسنة يضاعفها ويؤت من لدنه أجرا عظيما. بیگمان خداوند به اندازه ذره‌ای ستم نمی کند و اگر کار نیکی باشد آن را دوچندان می کند و از نزد خود پاداش بزرگی عطا می کند.
فكيف إذا جئنا من كل أمة بشهيد وجئنا بك على هؤلاء شهيدا. پس چگونه است حالشان آنگاه که از هر امتی گواهی آوریم و تو را بر اینان گواه آوریم. يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لو تسوى بهم الأرض ولا يكتمون الله حديثا. روز کسانی که کافر شدند و از پیامبر نافرمانی کردند آرزو می کنند که ای کاش با خاک یکسان می شدند و هیچ سخنی را نمی توانند از خدا پنهان کنند. يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيل حتى تغتسلوا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا. کسانی که ایمان آورده اید در حال مستی به نماز نزدیک نشوید تا بدانید چه میگویید و نیز در حال جنابت تا غسل کنید مگر اینکه رهگذار باشید و اگر بیمار یا مسافر بودید و یا یکی از شما از مکان قضای حاجت آمد یا با زنان آمیزش کرده اید و آب نیافتید پس با خاک پاک تیمم کنید به این روش که چهره و دستهایتان را با آن مسح کنید بیگمان خداوند بخشنده آمرزنده است. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة ويريدون أن تضلوا السبيل. آیا ندیدی کسانی را که بهره‌ای از کتاب به آنها داده شده است گمراهی را میخرند و میخواهند شما گمراه شوید؟ والله أعلم بأعدائكم وكفى بالله وليا وكفى بالله نصيرا. و خداوند به دشمنان شما داناتر است و کافی است که خدا سرپرست شما باشد و کافی است که خدا یاور شما باشد. من الذين هادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وراعنا ليا بألسنتهم وطعنا في الدين ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع وانظرنا لكان خيرا لهم وأقوم ولكن لعنهم الله بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. برخی از یهود کلمات خدا را از جای خود تحریف می کنند می گویند شنیدیم و نافرمانی کردیم و نیز می گویند بشنو که هرگز نشنوی و از روی تمسخر می گویند راعنا تا با پیچانیدن زبان خود به دین اسلام طعنه بزنند. ولی اگر آنها می گفتند
شنیدیم و اطاعت کردیم و سخنان ما را بشنو و به ما مهلت بده، قطعاً برای آنان بهتر و درست‌تر بود. ولی خداوند آنها را به خاطر کفرشان لعنت کرده است، لذا جز گروهی اندک ایمان نمی آورند. يا أيها الذين أوتوا الكتاب آمنوا بما نزلنا مصدقا لما معكم من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا. ای کسانی که کتاب آسمانی به شما داده شده است، به آنچه بر پیامبر خود نازل کردیم و تصدیق کننده همان چیزی است که با شماست ایمان بیاورید. پیش از آن که صورتهایی را محو کنیم، آنگاه آنها را به پشت سر بازگردانیم یا آنها را لعنت کنیم، همان گونه که اصحاب شنبه گروهی از یهود که نافرمانی کردند و در روز شنبه ماهی گرفتند را لعنت کردیم و فرمان خدا انجام شدنی است. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما. بیگمان خداوند این را که به او شرک آورده شود نمی بخشد و غیر از آن را برای هر کس بخواهد می بخشد و هر کس که به خدا شرک ورزد یقینا گناهی بزرگ بربافته است. ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم بل الله يزكي من يشاء ولا يظلمون فتیلا. آیا ندیدی کسانی را که خویشتن را پاک می شمارند، بلکه خداوند هر کس را بخواهد پاک می گرداند و به آنها اندازه نخ روی هسته خرمایی ستم نمی شوند. انظر كيف يفترون على الله الكذب وكفى به إثما مبينا. ببین چگونه بر خدا دروغ می بندند و همین کافی است که این گناه آشکاری باشد. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يؤمنون بالجبت والطاغوت ويقولون للذين كفروا هؤلاء أهدى من الذين آمنوا سبيلا. آیا ندیدی کسانی را که بهره‌ای از کتاب آسمانی به آنان داده شدند به جبت و طاغوت ایمان می‌آورند و درباره کسانی که کفر ورزیده اند می‌گویند اینان از کسانی که ایمان آورده اند هدایت یافته ترند. أولئك الذين لعنهم الله ومن يلعن الله فلن تجد له نصيرا. ها کسانی هستند که خداوند لعنتشان کرده و هر که را خدا لعنت کند هرگز برای او یاوری نخواهی یافت. ام لهم نصيب من الملك فإذا لا يؤتون الناس نقيرا. آیا آنها بهره‌ای از فرمانروایی و حکومت دارند؟ پس در این صورت به اندازه پوست هسته خرمایی به مردم نمیدادند. ام يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما. آیا به مردم بر آنچه خداوند از فضل خویش به آنان عطا کرده حسد می‌ورزند؟ در حقیقت ما به خاندان ابراهیم کتاب و حکمت دادیم
و به آنان فرمانروایی بزرگ بخشیدیم. فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعیرا. پس برخی از آنان به وی ایمان آوردند و برخی از آنان از او روی گرداندند و برای آنها آتش افروخته جهنم کافی است. إن الذين كفروا بآياتنا سوف نصليهم نارا كلما نضجت جلودهم بدلناهم جلودا غيرها ليذوقوا العذاب إن الله كان عزيزا حكيما. بیگمان کسانی که به آیات ما کفر ورزیدند به زودی آنها را در آتشی سوزان وارد می کنیم که هرچه پوستشان بریان گردد پوستهای دیگری به جایش قرار دهیم تا طعم عذاب را بچشند. حقا که خداوند توانمند حکیم است. الذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا لهم فيها أزواج مطهرة وندخلهم ظلا ظلیلا. و کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند به زودی آنها را به باغ‌هایی از بهشت وارد می‌کنیم که از زیر درختان آن نهرها جاری است، همیشه در آن خواهند ماند و در آنجا همسران پاکیزه دارند و آنان را به سایه‌های گسترده درآوریم. إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها وإذا حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعم ما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. بیگمان خداوند به شما فرمان می‌دهد که امانتها را به صاحبان آنها بازگردانید و هنگامی که میان مردم داوری می‌کنید به عدالت داوری کنید. در حقیقت نیکو چیزی است که خداوند شما را به آن اندرز می‌دهد. بیگمان خداوند شنوای بیناست. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر ذلك خیر و احسن تأویلا. ای کسانی که ایمان آورده اید اطاعت کنید خدا را و اطاعت کنید پیامبر و صاحبان امرتان را و اگر در چیزی اختلاف کردید آن را به خدا و پیامبر بازگردانید اگر به خدا و روز قیامت ایمان دارید. این بهتر و خوشپرجام‌تر است. ألم تر إلى الذين يزعمون أنهم آمنوا بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك يريدون أن يتحاكموا إلى الطاغوت وقد أمروا أن يكفروا به ويريد الشيطان أن يضلهم ضلالا بعيدا. آیا ندیده ای کسانی را که گمان می کنند به آنچه بر تو نازل شده و به آنچه پیش از تو نازل شده است ایمان آورده اند ولی می‌خواهند برای داوری نزد طاغوت بروند
با آنها که به آنها دستور داده شده که به او کفر ورزند و شیطان می‌خواهد گمراهشان کند و به گمراهی دوری بیفکند. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ رَأَيْتَ الْمُنَافِقِينَ يَصُدُّونَ عَنكَ صُدُودًا. و چون به آنها گفته شود به سوی آنچه خداوند نازل کرده و به سوی پیامبر بیایید، منافقان را می‌بینی که از تو سخت روی می‌گردانند. فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك يحلفون بالله إن أردنا إلا إحسانا وتوفيقا. پس چگونه وقتی که به خاطر اعمال بدشان مصیبتی به آنان برسد آنگاه نزد تو می آیند سوگند به خدا یاد می کنند که منظور ما جز نیکی و توافق میان طرفین نبوده است. أولئك الذين يعلم الله ما في قلوبهم فأعرض عنهم وقل لهم في أنفسهم قولا بلیغا. آنان کسانی هستند که خدا آنچه را در دل دارند میداند. پس از آنان روی برگردان و اندرزشان بده و با بیانی رسا کردارشان را به آنها گوش زد کن. وما أرسلنا من رسول إلا ليطاع بإذن الله ولو أنهم إذ ظلموا أنفسهم جاءوك فاستغفروا الله واستغفر لهم الرسول لوجدوا الله توابا رحیما. ما هیچ پیامبری را نفرستادیم مگر برای اینکه به فرمان خدا از وی اطاعت شود و اگر آنها هنگامی که بر خویشتن ستم می‌کردند نزد تو می آمدند و از خدا طلب آمرزش می‌کردند بیگمان خدا را توبه پذیر مهربان می‌یافتند. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسلیما. نه، سوگند به پروردگارت که آنها ایمان نمی آورند مگر اینکه در اختلافات خیش تو را داور قرار دهند و سپس از داوری تو در دل خود احساس ناراحتی نکنند و کاملا تسلیم باشند. ولو أنا كتبنا عليهم أن اقتلوا أنفسكم أو اخرجوا من دياركم ما فعلوه إلا قليل منهم ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبیتا. و اگر مانند بنی اسرائیل بر آنان مقرر می کردیم که خود را بکشید یا از خانه و شهرهایتان بیرون روید جز اندکی از آنها عمل نمی کردند و اگر اندرزهایی که به آنان داده می شود انجام می دادند برای آنها بهتر بود و برای ایمانشان استوارتر بود. وَإِذًا لَآتَيْنَاهُمْ مِنْ لَدُنَّا أَجْرًا عَظِيمًا. و در این صورت از جانب خود پاداش بزرگی به آنها میدادیم. وَلَهَدَيْنَاهُمْ صِرَاطًا مُسْتَقِيمًا. و به راه راست هدایتشان میکردیم.
ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفیقا. و کسی که خدا و پیامبر را اطاعت کند روز قیامت همنشین کسانی خواهد بود که خداوند بر آنان انعام نموده است، از پیامبران و صدیقان و شهدا و صالحان، و اینان چه نیکو رفیقانی هستند. ذلك الفضل من الله وكفى بالله علیما. فضل و بخشایش از جانب خداست و کافی است که او داناست. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. ای کسانی که ایمان آورده اید سلاح خود را برگیرید، آنگاه گروه گروه بیرون روید یا یک پارچه بیرون شوید. وَإِنَّ مِنكُمْ لَمَن لَيُبَطِّئَنَّ فَإِنْ أَصَابَتْكُم مُّصِيبَةٌ قَالَ قَدْ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيَّ إِذْ لَمْ أَكُن مَّعَهُمْ شَهِيدًا. و به راستی از میان شما کسی است که از شرکت در جهاد سستی می کند، پس اگر مصیبتی به شما برسد میگوید خداوند بر من انعام کرد که با آنان حاضر نبودم. ولئن أصابكم فضل من الله ليقولن كأن لم تكن بينكم وبينه مودة يا ليتني كنت معهم فأفوز فوزا عظيما. و اگر فضل و غنیمتی از جانب خدا به شما برسد چنان که گویا هرگز میان شما و آنان دوستی و مودتی نبوده، میگویند ای کاش من هم با آنها بودم و به کامیابی بزرگی نائل می شدم. ليقاتل في سبيل الله الذين يشرون الحياة الدنيا بالآخرة ومن يقاتل في سبيل الله فيقتل أو يغلب فسوف نؤتيه أجرا عظيما. پس کسانی که زندگی دنیا را به آخرت فروخته اند باید در راه خدا پیکار کنند، و آن کسی که در راه خدا پیکار کند چه کشته شود یا پیروز گردد به زودی پاداش بزرگی خواهیم داد. وما لكم لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. شما را چه شده است که در راه خدا و مردان و زنان و کودکان مستضعف پیکار نمی کنید؟ آنان که میگویند پروردگارا ما را از این شهر که اهلش ستمگرند بیرون ببر و از جانب خود برای ما سرپرستی قرار بده و از جانب خود یار و مددکاری برای ما مقرر کن. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله
والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كید الشیطان کان ضعیفا. کسانی که ایمان آورده اند در راه خدا پیکار می کنند و آنان که کافرند در راه طاغوت پیکار می کنند. پس شما با یاران شیطان پیکار کنید، قطعا نیرنگ و نقشی شیطان ضعیف است. الم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتیلا. آیا ندیدی کسانی را که به آنها گفته شد اکنون دست از جنگ بردارید و نماز را برپا کنید و زکات بدهید؟ پس چون در مدینه جهاد بر آنان مقرر شد ناگاه جمعی از آنان از مردم می ترسیدند همان گونه که از خدا می ترسند یا بیشتر می ترسیدند و گفتند پروردگارا چرا جهاد را بر ما مقرر کردی؟ چرا ما را تا زمانی نزدیک مهلت ندادی؟ بگو متاع دنیا ناچیز است و سرای آخرت برای کسی که پرهیزگار باشد بهتر است. به اندازه رشته‌ای به شما ستم نخواهد شد. اینما تکونوا یدرککم الموت ولو کنتم فی بروج مشیده وَإِن تُصِبْهُمْ حَسَنَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَقُولُوا هَذِهِ مِنْ عِنْدِكَ قُلْ كُلٌّ مِنْ عِنْدِ اللَّهِ فَمَا لِهَؤُلَاءِ الْقَوْمِ لا يكادون يفقهون حدیثا. هر کجا باشید مرگ شما را در میابد هرچند در برج‌های محکم باشید و اگر به آنها خیری برسد میگویند این از جانب خداست و اگر بدی به آنها برسد میگویند این از جانب توست. بگو همه از جانب خداست، پس چرا این قوم حاضر نیستند سخنی را درک کنند؟ ما اصابك من حسنة فمن الله وما اصابك من سيئة فمن نفسك وأرسلناك للناس رسولا وكفى بالله شهيدا. آنچه از نیکی ها به تو رسد پس از جانب خداست و آنچه از بدی به تو رسد از جانب خود توست و ما تو را رسول برای مردم فرستادیم و گواهی خدا کافی است. من يطع الرسول فقد اطاع الله ومن تولى فما ارسلناك عليهم حفيظا. کسی که از پیامبر اطاعت کند در حقیقت خدا را اطاعت کرده است و کسی که سرباز زند تو را برایشان نگهبان نفرستادیم. ويقولون طاعة فإذا برزوا من عندك بيت طائفة منهم غير الذي تقول
والله يكتب ما يبيتون فأعرض عنهم وتوكل على الله وكفى بالله وكیلا. و آنان در حضور تو میگویند فرمان برداریم، و چون از نزد تو بیرون روند گروهی از آنان برخلاف گفته های تو جلسات سری شبانه تشکیل میدهند و آنچه در آنجا شبانه نقشی میکشند خداوند مینویسد. پس از آنان روی بگردان و بر خدا توکل کن و او یار و مدافع تو باشد کافی است. افلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. آیا در قرآن نمی اندیشند که اگر از سوی غیر خدا بود قطعا اختلاف بسیار در آن می یافتند؟ وَإِذَا جَاءَهُمْ أَمْرٌ مِّنَ الْأَمْنِ أَوِ الْخَوْفِ أَذَاعُوا بِهِ وَلَوْ رَدُّوهُ إِلَى الرَّسُولِ وَإِلَى أُولِي الْأَمْرِ مِنْهُمْ لَعَلِمَهُ الَّذِينَ يَسْتَنبِطُونَهُ مِنْهُمْ ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان الا قليلا. و هنگامی که خبری از ایمنی یا ترس به آنها برسد آن را شایع می سازند، در حالی که اگر آن را به پیامبر و صاحبان امرشان باز می گرداندند از حقیقت امر آگاه می شدند و اگر فضل و رحمت خدا بر شما نبود جز اندکی از شیطان پیروی می کردید. فقاتل في سبيل الله لا تكلف إلا نفسك وحرض المؤمنين عسى الله أن يكف بأس الذين كفروا والله أشد بأسا وأشد تنكيلا. پس در راه خدا پیکار کن، جز بر نفس خودت مکلف نیستی و مؤمنان را تشویق کن. امید است خداوند از آسیب کافران جلوگیری کند و خداوند قدرتش بیشتر و کیفرش سخت‌تر است. من يشفع شفاعة حسنة يكن له نصيب منها ومن يشفع شفاعة سيئة يكن له كفل منها وكان الله على كل شيء مقيتا. کسی که شفاعتی نیک کند نصیبی از آن برای او خواهد بود و کسی که شفاعت بدی کند سهمی از آن خواهد داشت و خداوند بر هر چیز تواناست. وَإِذَا حُيِّيتُم بِتَحِيَّةٍ فَحَيُّوا بِأَحْسَنَ مِنْهَا أَوْ رُدُّوهَا إِنَّ اللَّهَ كَانَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ حَسِيبًا. و چون شما را تحیت و سلام گویند پس پاسخی بهتر و یا همانند آن بدهید، خداوند بر هر چیز حساب رس است. الله لا إله إلا هو ليجمعنكم إلى يوم القيامة لا ريب فيه ومن أصدق من الله حديثا. الله معبودی جز او نیست و یقینا همه شما را در روز قیامت که شکی در آن نیست جمع می کند و کیست که از خداوند راستگوتر باشد. فما لكم في المنافقين فئتين والله أركسهم بما كسبوا أتريدون أن تهدوا من أضل الله ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. چیست شما را که در باری منافقان دو گروه شده اید؟
در حالی که خداوند به خاطر اعمالشان آنان را سرنگون کرده است. آیا شما می‌خواهید کسی را که خدا گمراه کرده است هدایت کنید؟ در حالی که هر کس را خدا گمراه کند برای او راهی نخواهی یافت. ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء فلا تتخذوا منهم أولياء حتى يهاجروا في سبيل الله فإن تولوا فخذوهم واقتلوهم حيث وجدتموهم ولا تتخذوا منهم وليا ولا نصيرا. آنان آرزو می کنند که شما هم مانند آنها کافر شوید تا با هم یکسان شوید. بنابراین از آنها دوستانی انتخاب نکنید تا اینکه مسلمان شوند و در راه خدا هجرت کنند. پس هرگاه از این کار سرباز زدند هر جا که آنها را یافتید بگیرید و بکشید و از میان آنها یار و یاوری اختیار نکنید. إلا الذين يصلون إلى قوم بينكم وبينهم ميثاق أو جاءوكم حصرت صدورهم أن يقاتلوكم أو يقاتلوا قومهم ولو شاء الله لسلطهم عليكم فلقاتلوكم فإن اعتزلوكم فلم يقاتلوكم وألقوا إليكم السلم فما جعل الله لكم عليهم سبيلا. مگر آنهایی که با هم پیمانان شما پیمان بسته اند یا آنهایی که به سوی شما می آیند و از پیکار با شما یا پیکار با قومشان دلتنگ باشند و اگر خدا بخواهد آنان را بر شما مسلط می کند تا با شما پیکار کنند. پس اگر از شما کناره گیری کردند و با شما پیکار نکردند و به شما پیشنهاد صلح دادند پس بدانید که خداوند برای شما بر علیه آنان راهی قرار نداده است. ستجدون آخرين يريدون أن يأمنوكم ويأمنوا قومهم كلما ردوا إلى الفتنة أركسوا فيها فإن لم يعتزلوكم ويلقوا إليكم السلم ويكفوا أيديهم فخذوهم واقتلوهم حيث ثقفتموهم وأولئكم جعلنا لكم عليهم سلطانا مبينا. و به زودی گروه دیگری را خواهید یافت که ظاهراً می‌خواهند از شما در امان باشند و نیز از قومشان در امان باشند و هرگاه به فتنه و بتپرستی بازگردانده شوند در آن فرو می روند. پس اگر از شما کناره نگیرند و پیشنهاد صلح نفرستند و دستشان را از شما باز ندارند هر کجا که آنان را یافتید آنان را به اسارت بگیرید و یا بکشید. آنها کسانی اند که ما برای شما تسلط آشکاری بر آنان قرار داده ایم. وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا فإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق
فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله وكان الله عليما حكيما. هیچ مؤمنی مجاز نیست که مؤمنی را به قتل برساند مگر از روی اشتباه و خطا، و کسی که مؤمنی را از روی خطا به قتل رساند باید یک برده مؤمن را آزاد کند و خونبهایی به خانواده او بپردازد مگر اینکه آنها ببخشند. پس اگر مقتول از قومی باشد که دشمنان شما هستند ولی او مؤمن بوده، باید قاتل یک برده مؤمن را آزاد کند، و اگر مقتول از قومی باشد که میان شما و آنها پیمانی برقرار است، باید خونبهایی به خانواده او بپردازد و نیز یک برده مؤمن را آزاد کند، و هر کس که برده ای نیافت پس 2 ماه پی در پی روزه بگیرد. این توبه ای از جانب خداوند است و خداوند دانای حکیم است. ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما. و هر کس مؤمنی را از روی عمد به قتل برساند کیفرش دوزخ است که در آن جاودانه میماند و خداوند بر او غضب می کند و او را از رحمتش دور می سازد و عذاب بزرگی برای او آماده ساخته است. يا أيها الذين آمنوا إذا ضربتم في سبيل الله فتبينوا ولا تقولوا لمن ألقى إليكم السلام لست مؤمنا تبتغون عرض الحياة الدنيا فعند الله مغانم كثيرة كذلك كنتم من قبل فمن الله عليكم فتبينوا إن الله كان بما تعملون خبيرا. ای کسانی که ایمان آورده اید، هنگامی که در راه خدا برای جهاد رهسپار شدید پس بررسی کنید و به کسی که بر شما سلام کرد نگویید مؤمن نیستی، تا اینکه سرمایه ناپایدار دنیا به دست آورید، زیرا غنیمت‌های بسیاری نزد خداست، شما نیز پیش از این چنین بودید. آنگاه خداوند بر شما منت گذارد، بنابراین بررسی کنید که هر آیین خداوند به آنچه انجام می‌دهید آگاه است. لا يستوي القاعدون من المؤمنين غير أولي الضرر والمجاهدون في سبيل الله بأموالهم وأنفسهم فضل الله المجاهدين بأموالهم وأنفسهم على القاعدين درجة وكلا وعد الله الحسنى وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما. هرگز مؤمنانی که بدون بیماری و آسیب از جهاد باز نشستند با مجاهدانی که در راه خدا با مال و جان خود جهاد کردند یکسان نیستند. خداوند کسانی را که با مال و جانشان جهاد کردند بر باز نشستگان مرتبه برتری بخشیده است و خداوند به هر یک از آنها وعده نیکو داده است و خداوند مجاهدان را بر قاعدان با پاداشی بزرگ برتری بخشیده است. درجات منه و مغفرة و رحمه
وكان الله غفورا رحيما. درجاتی در بهشت از جانب خداوند و آمرزش و رحمت نصیب آنان می گردد و خداوند آمرزنده مهربان است. إن الذين توفاهم الملائكة ظالمي أنفسهم قالوا فيم كنتم قالوا كنا مستضعفين في الأرض قالوا ألم تكن أرض الله واسعة فتهاجروا فيها فأولئك مأواهم جهنم وساءت مصيرا. همانا کسانی که فرشتگان جانشان را گرفتند در حالی که به خویشتن ستم کرده بودند، فرشتگان به آنان گفتند شما در چه حالی بودید؟ گفتند ما در زمین مستضعف بودیم. فرشتگان گفتند مگر سرزمین خدا پهناور نبود که در آن مهاجرت کنید؟ بنابراین جایگاهشان دوزخ است و بد جایی است. إلا المستضعفين من الرجال والنساء والولدان لا يستطيعون حيلة ولا يهتدون سبيلا. مگر آن مستضعفان از مردان و زنان و کودکانی که نه چاره‌ای دارند و نه راهی می‌یابند. فأولئك عسى الله أن يعفو عنهم وكان الله عفوا غفورا. پس اینان را امید است که خداوند از ایشان درگذرد و خداوند بخشاینده آمرزنده است. ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. و کسی که در راه خدا هجرت کند در زمین جاهای امن فراوان و گشایش می‌یابد و کسی که به قصد هجرت به سوی خدا و پیامبرش از خانه خود بیرون رود آنگاه مرگش فرا رسد قطعاً پاداشش بر خداست و خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِذَا ضَرَبْتُمْ فِي الْأَرْضِ فَلَيْسَ عَلَيْكُمْ جُنَاحٌ أَن تَقْصُرُوا مِنَ الصَّلَاةِ إِنْ خِفْتُمْ أَن يَفْتِنَكُمُ الَّذِينَ كَفَرُوا إِنَّ الْكَافِرِينَ كَانُوا لَكُمْ عَدُوًّا مُبِينًا. و چون در زمین سفر کنید گناهی بر شما نیست که نماز را کوتاه کنید اگر ترسید که کافران به شما زیانی برسانند، زیرا کافران برای شما دشمن آشکاری هستند. وَإِذَا كُنْتَ فِيهِمْ فَأَقَمْتَ لَهُمُ الصَّلَاةَ فَلْتَقُمْ طَائِفَةٌ منهم معك وليأخذوا أسلحتهم فإذا سجدوا فليكونوا من ورائكم ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حذرهم وأسلحتهم وَدَّ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْ تَغْفُلُونَ عَنْ أَسْلِحَتِكُمْ وَأَمْتِعَتِكُمْ فَيَمِيلُونَ عَلَيْكُمْ مَيْلَةً وَاحِدَةً وَلَا جُنَاحَ عَلَيْكُمْ إِن كَانَ بِكُمْ أَذًى مِّن مَّطَرٍ أَوْ كُنتُم
أو كنتم مرضى أن تضعوا أسلحتكم وخذوا حذركم إن الله أعد للكافرين عذابا مهینا. و چون وقت خوف در میان آنها باشی و برای آنها نماز برپا کردی، باید دسته ای از آنها با تو به نماز بایستند و باید سلاح‌هایشان را با خود برگیرند و چون سجده کردند و نماز را تمام نمودند، باید دسته دوم پشت سرتان باشند و باید آن دسته ای که نماز نخوانده اند بیایند و با تو نماز بخوانند و باید آنها احتیاط کنند و سلاح‌هایشان را در نماز با خود بگیرند، زیرا کافران آرزو دارند که شما از سلاح‌ها و متاعهای خود غافل شوید، پس یک باره بر شما یورش برند. و اگر برای شما از باران رنجی بود و بیمار بودید، بر شما گناهی نیست و مانعی ندارد که سلاح‌های خود را بر زمین بگذارید، ولی وسایل دفاعی و احتیاط خود را برگیرید. همانا خداوند برای کافران عذابی خار کننده آماده کرده است. فإذا قضيتم الصلاة فاذكروا الله قياما وقعودا وعلى جنوبكم فإذا اطمأننتم فأقيموا الصلاة إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. پس چون نماز را به پایان رساندید، خدا را ایستاده و نشسته و بر پهلوی خیش خوابیده یاد کنید و هرگاه آرامش یافتید و خوف زایل شد، نماز را تمام و کامل برپا دارید که همانا نماز در اوقات معینی بر مؤمنان واجب شده است. ولا تهنوا في ابتغاء القوم إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون وكان الله عليما حكيما. و در تعقیب دشمن سست نشوید. اگر شما رنج میبرید، آنها نیز مانند شما رنج میکشند، ولی شما امیدی از خدا دارید که آنها ندارند و خداوند دانای حکیم است. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق لتحكم بين الناس بما أراك الله ولا تكن للخائنين خصيما. یقینا این کتاب را به حق بر تو نازل کردیم تا به آنچه خداوند به تو آموخته در میان مردم داوری کنی و مدافع خائنان مباش. استغفر الله إن الله كان غفورا رحیما. از خداوند آمرزش بخواه، حقا که خداوند آمرزنده مهربان است. ولا تجادل عن الذين يختانون أنفسهم إن الله لا يحب من كان خوانا أثيما. و از کسانی که به خود خیانت کردند دفاع مکن. یقینا خداوند افراد خیانت پیشه گناهکار را دوست ندارد. يستخفون من الناس ولا يستخفون من الله وهو معهم إذ يبيتون ما لا يرضى من القول وكان الله بما يعملون محيطا. آنها زشتکاری های خود را از مردم پنهان می دارند،
اما از خدا پنهان نمی دارند و او با ایشان است هنگامی که در جلسات شبانه سخنانی را که خداوند نمیپسندد تدبیر می کنند و خداوند به آنچه انجام می دهند احاطه دارد. ها انتم هؤلاء جادلتم عنهم في الحياة الدنيا فمن يجادل الله عنهم يوم القيامة أم من يكون عليهم وكيلا. هان، شما کسانی هستید که در زندگی دنیا از آنان دفاع کردید، پس کیست که در روز قیامت در برابر خداوند از آنها دفاع کند؟ یا چه کسی است که وکیل و حامی آنها خواهد بود؟ ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. و کسی که کار بدی انجام دهد یا بر خویشتن ستم کند پس از خداوند آمرزش بطلبد، خدا را آمرزنده مهربان خواهد یافت. ومن يكسب اثما فانما يكسبه على نفسه وكان الله عليما حكيما. و هر کس گناهی مرتکب شود پس تنها به زیان خود مرتکب شده است و خداوند دانای حکیم است. ومن يكسب خطيئة او اثما ثم يرم به بريئا فقد احتمل بهتانا واثما مبینا. و هر کس خطا یا گناهی مرتکب شود سپس بیگناهی را به آن متهم کند، قطعاً بار بهتان و گناه آشکاری را بر دوش گرفته است. ولولا فضل الله عليك ورحمته لهم طائفة منهم أن يضلوك وما يضلون إلا أنفسهم وما يضرونك من شيء وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. و اگر فضل خدا و رحمتش شامل حال تو نبود، هر آینه گروهی از آنان قصد داشتند که تو را گمراه کنند و جز خودشان را گمراه نمی کنند و هیچ زیانی به تو نمی رسانند. و خداوند کتاب و حکمت بر تو نازل کرد و آنچه را نمی دانستی به تو آموخت و فضل خدا بر تو بزرگ بوده است. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. بسیاری از نجواهایشان خیری نیست مگر که با این کار امر به صدقه دادن یا کار نیک یا اصلاح در میان مردم کند و هر کس برای خوشنودی خداوند چنین کند به زودی پاداش بزرگی به او خواهیم داد. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا.
و کسی که پس از آنکه هدایت برایش روشن شد با پیامبر مخالفت کند و از راهی جز راه مؤمنان پیروی کند، ما او را به آنچه پیروی کرده واگذاریم و او را به جهنم درافکنیم و بد جایگاهی است. إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد ضل ضلالا بعيدا. آن خداوند شرک آوردن به او را نمی آمرزد و جز آن هر گناهی را برای هر که بخواهد می آمرزد و هر کس به خدا شرک آورد پس بدون شک در گمراهی دوری افتاده است. إن يدعون من دونه إلا إناثا وإن يدعون إلا شيطانا مريدا. مشرکان جز خدا چیزهایی ماده را می‌خوانند و در حقیقت جز شیطان سرکش را نمی‌خوانند. لعنه الله وقال لأتخذن من عبادك نصيبا مفروضا. خداوند او را از رحمت خیش دور ساخته و او گفت از بندگان تو سهمی معین خواهم گرفت. ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبینا. و مسلما آنها را گمراه می کنم و آنان را به آرزوهای باطل افکنم و به آنان دستور می دهم که گوش چهار پایان بشکافند و وادارشان می کنم تا خلقت و آفرینش خدا را تغییر دهند و هر کس شیطان را به جای خدا ولی و دوست خود بگیرد قطعاً زیانی آشکار کرده است. یعدهم و یمنیهم وما یعدهم الشیطان الا غرورا. شیطان به آنها وعده می دهد و آنان را به آرزو افکند و شیطان جز فریب و باطل به آنان وعده نمی دهد. اولئک مأواهم جهنم ولا یجدون عنها محیصا. آنها جایگاهشان جهنم است و هیچ راه فراری از آن نخواهند یافت. والذين آمنوا وعملوا الصالحات سندخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا وعد الله حقا ومن أصدق من الله قيلا. کسانی که ایمان آورده اند و کارهای شایسته انجام داده اند به زودی آنان را در باغ‌هایی از بهشت وارد می کنیم که نهرها از زیر درختان آن جاری است، جاودانه در آن خواهند ماند. وعده خدا حق است و کیست که در گفتار از خدا راستگوتر باشد؟ ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. این فضیلت و برتری به آرزوهای شما و آرزوهای اهل کتاب نیست.
هر کس کار بدی انجام دهد به کیفر آن خواهد رسید و جز خدا یار و مددکاری برای خود نخواهد یافت. ومن يعمل من الصالحات من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون نقيرا. و کسی که چیزی از کارهای شایسته را انجام دهد، چه مرد باشد یا زن، در حالی که او مؤمن باشد، اینان به بهشت داخل می شوند و کمترین ستمی به آنها نخواهد شد. ومن احسن دینا ممن اسلم وجهه لله وهو محسن واتبع ملة ابراهیم حنیفا واتخذ الله ابراهیم خلیلا. و چه کسی نیک آیین تر است از کسی که روی خود را به خدا سپرد و نیکوکار بود و آیین پاک ابراهیم را پیروی کرد و خداوند ابراهیم را به دوستی خود برگزیده است. ولله ما فی السماوات و ما فی الارض وكان الله بكل شيء محيطا. و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست و خداوند به هر چیزی احاطه دارد. و یستفتونک فی النساء قل الله يفتيكم فيهن وما يتلى عليكم في الكتاب في يتامى النساء اللاتي لا تؤتونهن ما كتب لهن وترغبون أن تنكحوهن والمستضعفين من الولدان وأن تقوموا لليتامى بالقسط وما تفعلوا من خير فإن الله كان به عليما. از تو ای پیامبر درباره زنان فتوا می‌خواهند، خداوند درباره آنان به شما فتوا می‌دهد و همچنین آنچه در کتاب بر شما خوانده می‌شود درباره زنان یتیمی که آنچه را که برای آنان مقرر شده است به آنها نمی‌دهید و می‌خواهید که با آنها ازدواج کنید، و نیز به شما توصیه می‌کند و فتوا می‌دهد در مورد کودکان صغیر ناتوان و اینکه با یتیمان به عدالت رفتار کنید و آنچه از نیکی‌ها انجام می‌دهید خداوند به آن آگاه است. وَإِنِ امْرَأَةٌ خَافَتْ مِنْ بَعْلِهَا نُشُوزًا أَوْ إِعْرَاضًا فلا جناح عليهما أن يصلحا بينهما صلحا والصلح خير وأحضرت الأنفس الشح وإن تحسنوا وتتقوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. و اگر زنی از ناسازگاری یا اعراض شوهرش بیم داشت، پس بر آن دو گناهی نیست که با هم صلح کنند و صلح بهتر است اگرچه نفس ها را بخل فرا گرفته است. و اگر نیکی کنید و پرهیزگاری پیشه سازید، قطعاً خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. ولن تستطيعوا أن تعدلوا بين النساء ولو حرصتم فلا تميلوا كل الميل فتذروها كالمعلقة وإن تصلحوا وتتقوا فإن الله كان غفورا رحيما.
و هرچند بکوشید هرگز نمی توانید در میان زنان عدالت برقرار کنید. پس یکسره به سوی یکی میل نکنید که دیگری را بلا تکلیف رها کنید. و اگر راه اصلاح پیش گیرید و پرهیزگاری کنید، خداوند آمرزنده مهربان است. وَإِن يَتَفَرَّقَا يُغْنِ اللَّهُ كُلًّا مِّن سَعَتِهِ وَكَانَ اللَّهُ وَاسِعًا حَكِیمًا. اگر آن دو از یکدیگر جدا شوند، خداوند هر کدام از آنها را با فضل و کرم خود بی نیاز می کند و خداوند گشایشگر حکیم است. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ أُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ وَإِن تَكْفُرُوا فَإِنَّ لِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَانَ اللَّهُ غَنِيًّا حَمِيدًا. و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست و ما به کسانی که پیش از شما کتاب به آنها داده شدند و نیز به شما سفارش کردیم که از خدا بترسید و یکتا پرست باشید. و اگر کافر شوید بدانید آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست و خداوند بی نیاز و ستوده است. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ وَكَفَى بِاللَّهِ وَکِیلًا. و آنچه در آسمان ها و آنچه در زمین است از آن خداست و خداوند برای کارسازی کافی است. إِن يَشَأْ يُذْهِبْكُمْ أَیُّهَا النَّاسُ وَیَأْتِ بِآخَرِینَ وَكَانَ اللَّهُ عَلَى ذَلِكَ قَدِیرًا. ای مردم، اگر او بخواهد شما را از میان میبرد و دیگران را می آورد و خداوند بر این کار تواناست. من كان يريد ثواب الدنيا فعند الله ثواب الدنيا والآخرة وكان الله سميعا بصيرا. هر کس که پاداش دنیوی بخواهد پس بداند که پاداش دنیا و آخرت نزد خداست و خداوند شنوای بیناست. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. کسانی که ایمان آورده اید بر پادارنده عدالت باشید، برای خدا شهادت دهید اگرچه به زیان خود شما یا پدر و مادر و نزدیکان شما باشد. اگر مدعی علیه توانگر یا فقیر باشد، به هر حال خداوند به آنان سزاوارتر و مهربانتر است. پس از هوای نفس پیروی نکنید که از حق منحرف می شوید. و اگر زبان را بگردانید و حق را تحریف کنید یا از اظهار حق اعراض کنید، مسلماً خداوند به آنچه انجام می دهید آگاه است. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله
والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعیدا. ای کسانی که ایمان آورده اید به خداوند و پیامبرش و کتابی که بر او نازل کرده و کتابی که پیش از این فرستاده است ایمان بیاورید و هر کس به خدا و فرشتگان و کتابهایش و پیامبرانش و روز قیامت کافر شود به تحقیق در گمراهی دور و درازی افتاده است. إن الذين آمنوا ثم كفروا ثم آمنوا ثم كفروا ثم ازدادوا كفرا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم سبيلا. همانا کسانی که ایمان آورده اند سپس کافر شدند، باز ایمان آوردند سپس کافر شدند، آنگاه بر کفر خود افزودند، خداوند هرگز آنان را نخواهد بخشید و آنها را به راه راست هدایت نخواهد کرد. بشر المنافقین بأن لهم عذابا ألیما. به منافقان بشارت ده که برایشان عذابی دردناک است. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. آنان که کافران را به جای مؤمنان به دوستی برمیگزینند آیا به نزد آنان عزت میجویند؟ پس بدانند که عزت همه از آن خداست. وقد نزل عليكم في الكتاب أن إذا سمعتم آيات الله يكفر بها ويستهزأ بها فلا تقعدوا معهم حتى يخوضوا في حديث غيره إنكم إذا مثلهم إن الله جامع المنافقين والكافرين في جهنم جميعا. و مسلما خداوند در قرآن این حکم را بر شما نازل کرده که چون شنیدید افرادی آیات خدا را انکار می کنند و آن را به ریشخند می گیرند با آنان ننشینید تا به سخن دیگری بپردازند و اگر با آنان بنشینید در این صورت قطعا شما هم مانند آنها خواهید بود. همانا خداوند همه منافقان و کافران را در جهنم گرد می آورد. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. آنی که همواره انتظار میکشند و مراقب شما هستند اگر فتح و پیروزی از جانب خدا نصیب شما گردد میگویند مگر ما شما نبودیم و اگر بهره ای نصیب کافران گردد گویند مگر ما بر شما چیره نشده ایم و پشتیبان شما نبودیم و شما را از آسیب مؤمنان باز نداشتیم. پس خداوند در روز قیامت میان شما داوری می کند و خداوند هرگز برای کافران
راهی به مؤمنان قرار نداده است. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا. بیشک منافقان به گمان خودشان خدا را فریب می‌دهند در حالی که او آنها را فریب می‌دهد و چون به نماز برخیزند با سستی و کاهلی برمیخیزند، در چشم مردم خودنمایی می‌کنند و در نمازشان خدا را جز اندکی یاد نمی‌کنند. ذبذبین بین ذلك لا اله هؤلاء ولا اله هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبیلا. منافقان بین این دو گروه مؤمنان و کافران دو دل و سرگشته‌اند، نه با اینانند و نه با آنانند و هر کس را که خداوند گمراهی کند راهی برای او نخواهی یافت. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. ای کسانی که ایمان آوردید، کافران را به جای مؤمنان دوستان خود نگیرید. آیا می‌خواهید با این کار برای خداوند دلیل آشکاری بر ضد خود پدید آورید؟ إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا. مانا منافقان در پایین ترین طبقه آتش جهنم هستند و هرگز یاوری برای آنها نخواهی یافت. إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. مگر آنان که توبه کردند و جبران و اصلاح نمودند و به خداوند تمسک جستند و دین خود را برای خدا خالص گرداندند، پس اینان با مؤمنان خواهند بود و خداوند به زودی مؤمنان را پاداش بزرگی خواهد داد. ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. خدا چه نیازی به عذاب دادن شما دارد اگر سپاس گزاری کنید و ایمان آورید و خداوند شکرگزار داناست.